What's the brand? The brand of the car? The color car? The yellow. The yellow. Yellow. Okay, yellow که رنگه که. What's the name of the car? Here. I don't know. Saman. Saman, yes, Saman. The Saman car. Saman car, nice. Nice car. Saman nice. Oh, yes, nice car. Saman. Lara car, Lara. نصف شب باشه داداشی. اون آقای آیسان اسلامی چی داره به مردم توی درآمد اصلی کی داره میبره؟ اون بلاگری که داره یک محتوای مستهجن پخش میکنه و جوون ما الان فضای مجازی اینستاگرام ما، آیا جوون ما خلاقیت یادش میره؟ علم داره یادش میده؟ نه، واقعا فقط صرفا داره بی‌احترامی به پدر مادر رو یاد میده. مگه آقای آیسان اسلامی ننه‌ش گاییده؟ آرش اسم زنه چیه؟ علی. بهش بگو بیاد رو تخت، من دارم میرم. آره زنه رو بیاد. آره جان من بخوام دو نفری بریم جام میشیم یالا. خاطر این دار آقا من نمیخوام این کار کنم. من بخوام برم با یکی جام میشم میشه نه. مساجی خودت بیا اینجوری بخوام. بعد یارو میگه یه روز کامل هیچی نذار، استوری ویوت بره رو 10 میلیون، اون موقع پیج بیزینس رو بذار. خب اون موقع مردم نمیگن کسکش تو 3 ساله داری برای ما روزی 100 تا استوری میذاری خار کسه. الان رو چه حسابی هیچی نذاشتی، بعد یهو کاسبی تو گذاشتی، پس یعنی ما رو به کاسبیت فروختی کسکش. حالا برگردیم به عقب. یعنی اون کارا رو اصلا نمیخوام اتفاق بیفته. چه میبینی خوب شده برگردوندم عقب خارکسته رو. الکی چطوری داداش نوکرتم بگی کسکش مادر قهوه کونی کسکش که نیمچه در بیاد خار کسه 100 مدت حسین بولت محکم‌تر میاد. بعدم میاد از این کسبازی روبوسی های الکی مفت چرت. تو فریزر باشین تا فردا. سرد از اونجور یخ کردین یا نه؟ کجایی؟ یخ کردی یا نه؟ آدم که میمیره، اون بعد که آدم میخواد دست خواهی آدم میبندن تو سردخونه اینجوریه. همون تو بده باشه. حالا ببین تا کی باید تو باشی. بیا اینا دلیل این که با کسی وارد رابطه نمیشم. آقا مگه کسخلم؟ زندگی راحت تو خونه برای خودم هستم. کجا میری؟ کجا میای؟ اون چیه؟ جمع کن کاسه کونه تو برای دنبال کارت کن.